پناهگیری در شرایط اضطراری پرتویی. در شرایط اضطراری پرتویی ممکن است از شما خواسته شود در محل خود پناه بگیرید. پناه گرفتن در محل در شرایط اضطراری پرتویی با دستورالعمل ماندن در خانه در طول یک بیماری همه‌گیر متفاوت است. بیایید 3 مورد از آن تفاوت‌ها را مرور کنیم. اول، در شرایط اضطراری پرتویی ممکن است مجبور شوید بلافاصله پس از اینکه مقامات به شما اطلاع دادند داخل ساختمان شوید یا در محل خود پناه بگیرید. مواد پرتوزا می توانند به سرعت مناطق پیرامون شما را آلوده نمایند. بنابراین ممکن است زمانی برای رسیدن به خانه نداشته باشید. برای جلوگیری از نشست این مواد بر روی لباس‌ها و قسمت‌های خارجی بدن، شما میبایست به سرعت به داخل ساختمان بروید. خودروها و سایر وسایل نقلیه مکان‌های مناسب و امنی برای پناهگیری نخواهند بود، زیرا امنیت کافی در برابر تابش‌های نافذ ناشی از مواد پرتوزا را ندارند. دوم، در شرایط اضطراری پرتویی مطلوب این است که فاصله‌ای بین شما و مواد پرتوزا باشد. در این شرایط نباید از افراد دیگر دوری کرد، بلکه بهتر است دیگران را در پناهگاه خود راه داده تا در معرض مواد پرتوزای موجود در محیط قرار نگیرند. با شستشو به وسیله آب و صابون می توان مواد پرتوزای روی بدن فرد را به راحتی از بین برد. سوم، ممکن است به شما گفته شود که حداقل 24 ساعت در پناهگاه بمانید تا زمانی که مقامات مسئول مجوز خروج از پناهگاه را صادر نمایند. به دلیل وجود مواد پرتوزا در محیط، نباید برای اموری چون ورزش، بررسی وسایل یا دیدن افراد دیگر به بیرون بروید. در صورت در دسترس نبودن برق، آب، تلفن همراه و اینترنت، شرایط پناهگیری دشوار می شود. همچنین ممکن است به شما گفته شود که پنجره‌ها را بسته نگه دارید و تهویه هوا و واحدهای گرمایشی را خاموش کرده تا از وارد شدن مواد پرتوزا از محیط بیرونی جلوگیری گردد. وقتی در پناهگاه خود هستید، باید منتظر دریافت اطلاعات مهم از سوی مقامات مسئول باشید. دانستن اینکه چگونه در مواقع اضطراری پرتویی به طور مؤثر در محل خود پناه بگیرید، به شما کمک می‌کند از خود، عزیزان و اطرافیانتان محافظت کنید. قرارگاه پدافند پرتویی کشور.